قدردانی یکی از قوی‌ترین ابزارهاییه که میتونه سلامت روان و جسم ما رو در جهت مثبت هدایت کنه. در قسمت‌های قبل گفتیم که تمرین قدردانی فقط یه حس خوب لحظه‌ای نیست، بلکه واقعاً روی مغز و بدن ما اثر میذاره. اما نکته جالب‌تر اینجاست. قدردانی فقط حس درونی نیست، بلکه روی روابط ما با دیگران هم تأثیر میذاره. تحقیقات جدید نشون داده وقتی به طور منظم قدردانی میکنیم، روابط اجتماعیمون توی همه زمینه‌ها قوی‌تر میشه. چه توی محل کار، چه توی مدرسه، چه توی خانواده، یا حتی در رابطه عاشقانه. و شاید مهمتر از همه در رابطمون با خودمون. خیلی‌ها فکر میکنن تمرین سپاسگزاری یه کار ساده لوحانه است. یه جور مثبت‌نگری مصنوعی یا فقط گفتن چند جمله خوشایند. اما علم نشون داده که اینطور نیست. قدردانی یکی از قوی‌ترین ابزارهاییه که میتونه سلامت روان و جسم ما رو در جهت مثبت هدایت کنه. و اثراتش واقعی و ماندگارن. اما این تازه شروع ماجراست. در پارت بعدی میریم سراغ این که چطور تمرین قدردانی مغز رو از نظر عصبی تغییر میده و چطور میتونیم این حس رو به بخشی از وجودمون تبدیل کنیم. حتما پارت بعدی رو ببین.